هیلاری کلینتون وزیر خارجه آمریکا روز 23 آذر سیاست دولت پرزیدنت باراک اوباما در قبال حقوق بشر را که شامل موازین جهان شمول و درخور همه ملت‌ها است تشریح کرد. به گزارش روزنامه نیویورک تایمز، اظهارات کلینتون زمانی عنوان شده که دولت اوباما مورد انتقاد فزاینده قرار گرفته که در قبال مسئله حقوق بشر موضع نیرومندی اتخاذ نکرده است. گروه‌های مدافع حقوق بشر از کلینتون انتقاد کردند که در نخستین دیدارش از چین در ماه فوریه گذشته از مطرح کردن مسئله حقوق بشر در چین اجتناب کرد. کلینتون در یک سخنرانی در دانشگاه جورجتاون در واشنگتن رویکرد عملی و مصلحت‌گرایانه‌ای را نسبت به حقوق بشر بیان کرد که متضمن فشار آوردن برای اعتلاع اصول دموکراتیک است، ولی در شیوه‌های پیگیری آن سیاست انعطاف به خرج می‌دهد. کلینتون اکراه دولت آمریکا از نکوهش علنی چین و روسیه به دلیل عدم مراعات پاره‌ای از جنبه‌های حقوق بشر را توجیه کرد و گفت که گاهی بهتر است برخی مسائل را پشت درهای بسته مطرح کرد. وی تلویحاً گفت که در عین حال سایر کشورها احتمالاً بیشتر در معرض توجه عمومی و تذکر علنی قرار خواهند گرفت و برای نمونه به موضع آمریکا در مورد محکومیت کودتا در جمهوری هندوراس و اعمال خشونت در کشور گینه اشاره کرد. در هر مورد هدف ما ایجاد تغییرات است و هدف ما اثبات و به کرسی نشاندن موضع ما نیست. وی گفت آمریکا سال آینده درباره قاچاق انسان‌ها چه در داخل آمریکا و چه در خارج گزارش خواهد داد و در بررسی سازمان ملل متحد درباره کارنامه خود آمریکا در زمینه حقوق بشر مشارکت خواهد کرد. ما با پاسخگو ساختن خودمان صلاحیت اخلاقی خود را برای مطالبه از همه دولت‌ها برای مراعات تعهداتشون بر اساس قوانین بین الملل از جمله عدم تشبث به شکنجه، بازداشت خودسرانه و عدم تعقیب و آزار دگراندیشان و ناراضیان و عدم توسل به ترورهای سیاسی مسجل می‌سازیم. در مورد ایران خانم کلینتون گفت که آمریکا به حکومت ایران پیشنهاد کرده درباره معضل هسته‌ای مذاکره کند و همزمان با مردم ایران که برای تحقق اصلاحات دموکراتیک در کشورشان مبارزه می‌کنند ابراز همبستگی کرده است. But the most important balancing act is to make sure that our very strong مهم است اطمینان حاصل کنیم که مخالفت بسیار شدید ما با آنچه که درون ایران می‌گذرد به هیچ وجه حقانیت جنبش اعتراض مردم را که انسجام یافته است مخدوش نسازد. خانم کلینتون در مورد برنامه هسته‌ای ایران گفت که جلوگیری از گسترش تسلیحات هسته‌ای یک مسئله حقوق بشر محسوب می‌شود. چه چیز بدتر از مواد هسته‌ای و حتی سلاح هسته‌ای در دست یک عامل دولتی یا غیر دولتی است که از آن برای ارعاب و تهدید دیگران و یا در بدترین حالت آن برای نابودی دیگران استفاده کند؟ او تاکید کرد که آمریکا با تمام توان خود هم موضوع عدم گسترش جنگ افزارهای هسته‌ای و هم پشتیبانی از تظاهرات در ایران را پیگیری خواهد کرد.